بیایید زوم کنیم روی یکی از با کیفیت ترین تصاویر تلسکوپ فضایی هابل. میبینید کلی کهکشان مختلف در انواع و رنگ‌های گوناگون دیده میشن. مثلا کهکشان مارپیچی که این گوشه تصویر جای گرفته، یک کهکشان مارپیچی میله‌ای دیگه که اینجا هست، کهکشان بیضوی و غیره. همینطور توی تصویر تلسکوپ فضایی هابل، تصویر میدان عمیقش، اینجا هم کلی کهکشان دیگه دیده میشه، کهکشان مارپیچی، بیضوی و انواع دیگه. اما بین این دوتا تصویر یک سری نقاط قرمز رنگ مثلا اینجا یا مثلا این بالا دیده میشن. همینطور تصویر تلسکوپ فضایی جیمز وب هم این نقاط قرمز رنگ رو دارن. این نقاط قرمز رنگی که اینجاها میبینید، مخصوصا توی این بخشی که اینجا وجود داره، اینها کهکشان هایی هستن که در فاصله خیلی خیلی دور از ما قرار دارن. اما چرا قرمزن؟ میخوایم در مورد مبحثی صحبت کنیم که توی دبیرستان خیلی سخت بهمون یاد دادن، ولی اینجا میخوایم درباره‌اش ساده حرف بزنیم. پس با من همراه باشید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. چیزی که میخوام بهتون توضیح بدم، دو تا سناریو رو در نظر میگیریم. اینجا چشم ماست و اینجا هم منبع نوره. دو تا سناریو داریم. توی یک قسمت منبع نور ما نسبت به ما ثابته و یک نوری رو از خودش پخش میکنه تا به ما برسه. توی سناریوی دوم اما منبع نور ما همین کار رو انجام میده، منتها دیگه ثابت نیست جاش مثل سناریوی اول و با سرعت تقریبا مثلا نصف سرعت نور از ما داره دور میشه، یعنی به این سمت میره. خب هر دوتاشون توی یک زمان نور ساطع میکنن و خب نورشون به این صورت، به صورت طول موجی به چشم ما میرسه و ما اونها رو میبینیم. حالا این اولی که طول موج رو میفرسته، ما به این شکل اون رو میبینیم، ولی وقتی که این یکی میخواد به سمت ما طول موج بفرسته، یعنی نور رو بفرسته، تا زمانی که به چشم ما برسه طبیعتاً از ما یه فاصله رو طی کرده دیگه. سناریوی اول ثابت بود، سناریوی دوم که داشت حرکت میکرد. پس توی مورد دومی این حرکت کرده. اگر بخواد همون مقدار نور رو بفرسته به سمت ما و این طول موج رو بفرسته، میبینید چه فرقی میکنه با سناریوی اول. یه خورده کشیده تر شده، طول موج بلندتری رو داریم. این طول موج بلندتر یعنی چی؟ اینجا تصویری از همون طول موج‌ها رو دارید مشاهده میکنید. اینجا فشرده تره و طیف نور مرئی رو داریم اینجا میبینیم و اینجا هم طول موج ما بلندتر و کشیده تره. همونطور که دیدیم توی تصویر قبلی، وقتی که سناریوی دوم خواست به ما برسه طول موجش کشیده تر شد، بنابراین طول موج کشیده تر میره به سمت رنگ قرمز. پس با این وجود درسته که منبع نور ما سبز رنگه، اما به خاطر اینکه از ما دور شده و طول موج بلندتری رو داره به سمت چشم ما ارسال میکنه، رنگش به سمت قرمز طیف مرئی میره. به خاطر همینه که برخی از کهکشان هایی که توی فاصله خیلی خیلی دورتر از ما قرار دارن و دارن با سرعت بیشتری از ما دور میشن رو ما با نور قرمز، با رنگ قرمز اونها رو میبینیم. به این پدیده میگن ردشیفت یا انتقال به سرخ. حالا یک مبحث دیگر رو توی شیمی بهمون یاد دادن، ولی خیلی سخت. میخوام در مورد اونم باهاتون صحبت کنم تا خبر رو بهتر بفهمیم. اما بریم خود خبر رو ببینیم از چه قراره. اینجا سایت رسمی تلسکوپ فضایی جیمز وب که خبرهای جدید رو اینجا میتونید مشاهده بکنید. توی این خبر اومده در مورد دورترین کهکشانی که تلسکوپ فضایی جیمز وب پیدا کرده صحبت کرده که اسمش همونطور که میبینید JADES GS-Z14-0 و توی این قسمت قرار داره که حالا تصویر اصلیش رو هم میارم و روش زوم میکنیم. اما میخوام توجهتون رو به این بخش جلب بکنم که گفته ردشیفتش، یعنی این کهکشان انتقال به سرخش 14.32 بوده و کهکشانیه که توی زمانی وجود داشته که جهان کلا 300 میلیون سالش بوده. یعنی این کهکشان توی 300 میلیون سال بعد از بیگ بنگ حضور داشته، بنابراین توی یه فاصله خیلی دور بوده. به خاطر همینه که میگن تلسکوپ فضایی جیمز وب رکورد رصد دورترین کهکشان رو زده و ردشیفتش 14.32 بوده. چجوری این انتقال به سرخ یا همون ردشیفت رو دارن محاسبه میکنن؟ این داستان هم به نوبه خودش خیلی جذابه. فرض کنید که اون کهکشان دوردستی که داشتیم
مثلا این قسمته و این نقاط زرد که میبینید دسته فوتون هایی هستن که قراره به تلسکوپ فضایی جیمز وب برسن و قراره به سمت طیف نگار تلسکوپ فضایی جیمز وب برسن و ما اینجا اون رو بتونیم رصد بکنیم. حالا اگر مثلا ما بیایم این دسته فوتون ها رو ببینیم، این دسته فوتون ها میان به سمت تلسکوپ فضایی جیمز وب، منتها خب اینها نور ستاره های همون کهکشان هستن دیگه. در مسیرشون تا به سمت ما طبیعتاً از گازهای داخل کهکشان هم رد میشن. فرض کنیم که مثلا این دسته فوتون ها اینجان، طول موجهای مختلفی دارن، رنگهای مختلفی دارن و اینجا هم گاز هیدروژن همون کهکشانه مثلا. و این دسته فوتون ها که میان به سمت این گازهای کهکشان، الکترون های موجود در گاز هیدروژن یا الکترون موجود در اتم هیدروژن میاد میگه که من از بین دسته فوتون هایی که اینجا هست یک سری از فوتون هایی که طول موجهای خاصی دارن رو نیاز دارم تا انرژی بگیرم برم به سطح انرژی بالاتر. کلاً الکترون اتم هیدروژن این کار رو میخواد بکنه. بنابراین از بین این دسته فوتون ها یک سری فوتون های خاص رو همیشه، چه توی آزمایشگاه چه توی کهکشان، هر جایی وقتی یه دسته نور به سمتش میاد، گاز هیدروژن، اتم هیدروژن و الکترون موجود در اون یک دسته از فوتون های خاص رو میگیره و بعد میگه اوکی حالا میتونید رد بشید و برید به سمت مثلا تلسکوپ فضایی جیمز وب. حالا این دسته فوتون هایی که بخشی از اونها انرژیشون گرفته شده، بعضی از اونها توسط الکترون، بقیهشون رد میشن و میان به سمت تلسکوپ فضایی جیمز وب و دانشمندان میان اون رو مشاهده میکنن، طیفش رو، و میبینن که یه بخشای مشکی رنگ داره. میبینید این بخشای مشکی رنگی که اینجا دارید مشاهده میکنید همون فوتون هایی هستن که گازهای هیدروژن اونها رو گرفتن و الان اینجا دیگه ما توی طیف نداریمشون. به خاطر همینه که طیف هر اتمی رو که مشاهده میکنیم، هر گازی رو که مشاهده میکنیم، به صورت خاص یه بخش‌هایش اینجا نوار مشکی رنگ داره. این قضیه همون قضیه است که گفتم توی شیمی بهمون توضیح دادن اما کامل نه. نکته قابل توجه اینه که طیف هیدروژن همیشه همین جوریه، یعنی همیشه این خط مشکی رنگ، این نوار مشکی رنگ همیشه توی این بخش ناحیه قرمز وجود داره، همیشه توی این بخش ناحیه آبی رنگ وجود داره و هر عنصری با عنصر دیگه این طیفش متفاوته. و خب اینجا مثلا ما داریم طیف خطی هیدروژن رو مشاهده میکنیم و اگر مثلا بیایم توی تصویر بعدی بهتون یه چیز رو نشون بدم، مثلا از یه کهکشان دوردست ما انتظار داریم که طیف هیدروژنش مثلا به این شکل باشه، یعنی توی این ناحیه باشه، توی این ناحیه، توی این ناحیه و غیره، این فوتون‌های از دست رفته توی این نواحی باشن. اما وقتی که میان طیفش رو مشاهده میکنن، یعنی تلسکوپ فضایی جیمز وب طیف نگارش اون رو مشاهده میکنه، میبینه که توی یک سری از بخشا به جای اینکه مثلا اون فوتون گم شده توی این بخش باشه، توی این یکی بخشه، یا به جای اینکه توی این بخش زرد رنگ اینجا باشه یه ذره رفته این ورتر. میبینید اگه دقت بکنید همه این خطوط مشکی رفتن به سمت قرمز و اینه که میگن انتقال به سرخ رخ داده و ردشیفت رخ داده، یعنی همه این خطها یه خورده رفتن به سمت رنگ قرمز. مقدار این رو میان مقایسه میکنن و متوجه میشن یک کهکشان چقدر ردشیفت یا انتقال به سرخ داشته و از این طریق متوجه میشن که مثلا اون کهکشان انتقال به سرخش این مقدار بوده. اون چیزی که توی خبر تلسکوپ فضایی جیمز وب نشون دادم و ردشیفت یا انتقال به سرخش 14.32 بوده، دقیقاً همین جوری محاسبه شده. دارید همون تصویری که تلسکوپ فضایی جیمز وب گرفته بود رو با کیفیت خیلی خیلی بالاتر مشاهده میکنید. توی این تصویر میلیون ها کهکشان وجود داره، یعنی هر کدوم از این نقطه هایی که میبینید اصلا ستاره نیستن بلکه کهکشانن، گرچه توی برخی از اونها ستاره ها رو در این قسمت ها میتونید مشاهده کنید که اینها همون ستاره های کهکشان راه شیری هستن که خب تلسکوپ فضایی جیمز وب وقتی داشته رصد میکرده اینها رو هم بین راه رصد کرده و همینطور کهکشان‌های مختلف رو هم اینجا میتونیم به وضوح مشاهده بکنیم. یکی از اون کهکشان‌ها کهکشان بیضویه که ستاره‌های پیر داره، ساختار مشخصی نداره و کلی کهکشان مارپیچی دیگه. مهمترین بخش این خبر همین بخش این تصویری بود که اینجا به رنگ قرمز رنگ مشاهده میکنید، اومده زومش کرده و اسمش رو هم میبینید دیگه. کهکشانیه که تنها 300 میلیون سال بعد از بیگ بنگ
حضور داشته و به خاطر همین رکورد تلسکوپ فضایی جیمز وب توی به عنوان رصد دورترین کهکشان شکسته شده. الان متوجه شدیم که چجوری این کهکشان به رنگ قرمز دیده میشه و چجوری اصلا این انتقال به سرخش رو شناسایی میکنن و محاسبه میکنن. امیدوارم این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. خیلی ممنون که تا اینجا همراه بودین. ویدیوهای دیگر رو هم حتما ببینید. سر به هوا بمونید. بدرود.